با درود خدمت شما عزیز دلم. عزیزم در خدمت هستم با یک انرژی خانی دیگه از سری انرژی خانی های فال کراش. موضوع این لحظه انرژی خانی ما چیزایی که کراشت بهت میخواد بگه که این حرف رو میخواد بزنه، اصلا حرفی برای گفتن داره و مسائلی از این قبیل هستش. با نام و یاد خداوند و یاری کائنات انرژی خانیمون رو آغاز میکنیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست در خصوص کراش شما همکنون و در همین لحظه بر شما عزیز دلم آشکار کنه. آمین. چی میخواد این فرد به شما بگه و کی میگه؟ بله، در خصوص یکم مشکلات، شکست ها و نگرانی هایی که داره میخواد با شما این فرد صحبت کنه. چیزی که داره اینجا کائنات بهش اشاره میکنه، یکم دلنگرانی هایی داره در خصوص مسائل مختلف زندگیش که میتونه مسائل مالیش هم حتی باشه. در اون خصوص هم با شما میخواد این فرد صحبت کنه و اینکه خب رفتاری که داشته، مهربونی هایی که کرده و اون موفقیت هایی هم که در کنار اون مسائل وجود داره، حالا محبت هایی کرده و در جواب خوبی ندیده و یا اینکه و همین این که بهتره عرض کنم خدمتتون به سمت اهدافش حرکت کرده، چه موفقیت هایی رو کسب کرده رو در موردش میخواد صحبت کنه. یک موفقیتی که در زمان نزدیک کسب کرده رو، موفقیت رو در خصوص اون مسئله هم با شما میخواد صحبت کنه، اهدافش و اینکه یک فردی که از خودش جوانتر هستش، یک فردی که براش یکم دردسرهایی درست کرده رو داره بهش اشاره میکنه. این فردی که بی فکر بوده، همینطوری به طور آنی یک فکرایی به سرش زده، یه تصمیم هایی گرفته و اون تصمیم ها باعث شده که روبروی موفقیت های این فرد قرار بگیره و کراش شما رو ناراحت کنه. تصمیم هایی که باعث موفقیت شده، رفتارهایی که باعث شده که او یه چیزهایی رو به دست بیاره و یه سری مسائلی که در خصوص اون فرد براش روشن شده رو میخواد با شما در موردش صحبت کنه. ممکن هست این فردی باشه که شما هم میشناسید، ممکن هست اینطور باشه و اینکه حالا چه جاهایی جلوی پیشرفتش گرفته شده و چه جاهایی به خودش کمک کرده و خداوند بهش کمک کرده و پیشرفتهایی رو داشته، در اون خصوص هم صحبتهایی خواهد کرد این فرد. ترس از دست دادن، نگرانیش از چی هستش و ممکن هست در بین این نگرانی ها اون مسائل اصلی رو یکم تا حدودی بخواد مخفی کنه، مخفی نگه داره، چون مخفی کاریش رو هم داره نشون میده. همزمان که در خصوص مسائل احساسیش میخواد صحبت کنه، یه چیزهایی رو هم نمیخواد بگه، میخواد سانسور شده به شما تحویل بده، ولی در کل خودش رو میخواد موفق جلوی شما جلوه بده. یعنی که حالا غم و اندوهی داره، ناراحتی داره، یه سری اون غم و اندوه ها، ناراحتی ها و شکست هایی رو هم در خصوص مسائل احساسی میخواد پنهان کنه و در اون مورد با شما صحبت نخواهد کرد و خودش رو خیلی موفق میخواد جلوه بده در این خصوص. مسئله دیگری که وجود داره، فرد یا افرادی که از پشت بهش خنجر زدن یا حالا بدبیاری های پشت سر هم رو داره بهش اشاره میکنه، ولی خب داره به 10 شمشیر اشاره میکنه، بنابراین خنجر خوردن رو داره بهش اشاره میکنه. کسایی که بهش آسیب زدن، ضربه زدن و اینکه حالا ترس از اینکه اون اعتماد رو داشته باشه یا باورهاش رو خراب کردن، ممکن هست توی صحبت‌های این فرد به وضوح شما متوجه بشی. همین خودش جواب این که حالا چرا انقدر دیر اومده، چرا انقدر دست کرده رو شاید به شما اونجا بده که چرا انقدر هی دست کرده تا به سمت شما بخواد حرکت کنه. مسئله دیگری که هستش در اینجا، چیزی که داره نشون میده خورده تو صحبت‌های این فرد، این که آدمی هستش که خیلی اهل راحت طلبی هست. ببینید چقدر راحت نشسته و خیلی دوست داره که آرامش همیشه حاکم باشه در زندگیش. از دغدغه خوشش نمیاد، از کشمکش ها، بحث ها اصلا این فرد خوشش نمیاد و توی صحبت‌هاش متوجه خواهید شد شما. مسئله دیگری که هستش، تصمیم های مالی این فرد و
فداکاری های مالی و احساسی که نسبت به خانه و خانواده داشته، اینکه فرد خانواده دوستی هستش، اینکه فردی هستش که خب کمک خانوادش هستش رو شما توی صحبت‌های این فرد متوجه خواهید شد. و حالا یک سری مسئولیت ها رو که قبول میکنه، مسئولیت هایی که در خصوص خانه و خانواده هستش رو توی صحبت‌هاش به وضوح شما متوجه خواهید شد. مسئله دیگری که این فرد میخواد بهش اشاره کنه این هستش که همونطور که ملاحظه میفرمایید فردی هستش که خب یکم ممکن هست توی رفتارش احساس کنید که کنترلگرا هستش، فردی هستش که دوست داره کمالگرا هست، دوست داره همه چیز خوب پیش بره، همه چیز رو زیر نظر داشته باشه، مخصوصا در خصوص مسائل مالی. فردی هستش که میشه روش حساب کرد و توی صحبتاش این رو میتونید شما کاملا حس کنید. و مسئله دیگر، حالا اختلافش با فردی رو داره نشون میده که در مورد اون هم با شما صحبت میکنه. یک اختلافی که با فردی داره، این فرد خب ممکن هستش که خیلی قوی تر از کراش شما باشه و از قدرتش استفاده میکنه برای حالا یا آسیب بخواد بزنه یا حرکتی بخواد انجام بده. که این که حالا چرا در مورد این فرد با شما صحبت میکنه، چون پیش خودش احتمال میده که یه موقعی فردی، حالا یا این فرد بخواد با شما صحبت کنه یا دل شما رو تهش خالی کنن. برای همین میگه من دشمنایی دارم، من هستن کسایی که دوستم ندارن یا با هم در رقابت هستن، که یه موقع اگر چیزی شنیدید یا چیزی دیدین از کسی در مورد کراشتون، باور نکنید. به خاطر همین در مورد اون مسائل هم با شما صحبت میکنه. کائنات رو داریم در اینجا و کائنات میگه که دیدار شما باعث تغییر و تحولاتی در زندگیتون خواهد شد. همونطور که ملاحظه میفرمایید چرخه تغییر و تغییرات رو داره بهش اشاره میکنه کاملا. یعنی یه چیزهایی شما متوجه میشید که حالا توی این بحث ها و صحبت ها و گفتگوهایی که بین شما به وجود میاد که توی زندگیتون تاثیرگذار هست. یعنی بعد از این صحبت ها چیزی که داره اینجا نشون میده اینکه رابطه شکل خواهد گرفت وقتی صحبت ها انجام میشه. بله، یه سری چیزهایی که ما رو میبینیم که نیمه هستش، یعنی ما خودش نشون دهنده یه سری پنهانکاری ها هست. حالا پشت این پنهانکاری ها هم داره میگه که یک پنهانکاری های دیگری هم وجود داره. یعنی که پشت ذهنش شاید احساس کنی یه چیزهایی رو نمیخواد بگه، ولی در اینجا داره به این اشاره میکنه که تو بین صحبت هایی که این فرد داره یا موفقیت هایی که این فرد داره هستن موفقیت ها و صحبت هایی که هیچ وقت نمیخواد از اونها پرده برداره و حتی میتونه جزو موفقیت هاش هم باشه ولی با این حال دوست نداره که در مورد اون مسائل صحبت کنه یا اینکه به شما چیزی بگه یا اصلا به سمت شما بیاد اون خبرها. یه جوری میتونم اینجا تعبیرش کنم که مانع متوجه شدن شما هم خواهد شد. این فرد خیلی با خدای خودش اهل راز و نیاز کردن هست، حالا بستگی به اون اعتقاداتش، و خیلی اهل دعا هست، اهل خدا هستش، خدا پرست، خدا ترس هستش. حتی اگر این رو کتمان کنه در ته قلبش توی صحبتهاش متوجه این مسئله خواهید شد. فردی هستش که عشقش رو خیلی راحت، اون چیزی که در قلبش هست رو وقتی در موردش صحبت کنه، قدم برداره، دیگه خیلی راحت عشقش رو میتونه تقدیم حضور شما بکنه و یک تصمیم احساسی بسیار بزرگی رو در خصوص شما میخواد داشته باشه و برای این هم دعا میکنه. یعنی از خدا میخواد که این اتفاق قشنگ رخ بده، هرچند موانعی وجود داره، هرچند که گزینه‌های مختلف زندگیش توی حالا یک تلاطم ها و یک طوفان هایی هستش و یه چیزایی احساس میکنه اونجوری که دلش میخواد پیش نمیره و ذهنش درگیر هست و اون درگیری های ذهنیش رو هم به شما میگه و موفقیت هایی که باعث غرورش شده، باعث این شده که بهش قدرت بده، در خصوص اون موفقیت ها هم صحبت خواهد کرد. وفور نعمت داره چیزی که نشون میده این فرد
توی صحبت ها شما خواهید شنید یا حس خواهید کرد که فردی هستش که خوشروزی هستش، برکت و فراوانی توی زندگیش و توی سرگذشتش کاملا مشخص هست وقتی در موردش صحبت میکنه. یک پل ارتباطی دوست داره بین او و شما به وجود بیاد. ببینید یک پل فرضی حتی در ذهنش که دوست داره این پل شکل بگیره، این ارتباط بین او و شما شکل بگیره رو داره بهش اشاره میکنه. تعادل پیدا کردن، تعادل داشتن و تعادل دادن. بله، فردی هستش که یکم میانه رو هست در کارهایی که انجام میده، یعنی همیشه دوست داره یک تعادلی هرچند نسبی وجود داشته باشه. یعنی حالا بعضی از آدم هستن از این ور بوم میفتن، یهو اینقدر میره که عقب که از اون ور بوم میفته، ولی این فرد تعادل رو میتونه تشخیص بده. بنابراین فرد بسیار منطقی هست. ببینید توی رفتارش هم داره همین رو نشون میده. این فرد اگه احساسی بود، همون بار اول که شما رو دیدش، همون به جای اینکه با شما تماس چشمی برقرار کنه، به جای اینکه مثلا حالا تو صفحات مجازی موقع بخواد برای شما یه چیزی اشتراک بگذاره یا بیاد صفحه شما رو چک کنه، خیلی راحت میتونسته بیاد و ابراز احساسات کنه. ولی چون فردی هستش روی احساساتش کنترل داره، نشون دهنده این هست که این فرد منطقی هستش و بنابراین به تعادل هم خیلی اعتقاد داره. توی رفتار این فرد تعادل رو میبینید، توی صحبتهاش شما متوجه اون تعادل خواهید شد. ولی در شرایط سخت زندگیش، حالا اینکه خداوند بهش کمک کرده و این عشق وارد زندگیش شده، واقعا نیاز داشته که عاشق بشه، واقعا نیاز داشته که وارد یک رابطه بشه رو شما تو صحبتاش متوجه خواهید شد. در مورد اونها صحبت میکنه و اینکه فردی هستش که مسئولیت پذیر هست، داره نشون میده. فردی هستش که برای خواسته هاش زحمت میکشه، هدفمند هستش و نتیجه زحماتی که دریافت کرده رو در مورد اونها میخواد با شما صحبت کنه. و مسئله دیگری که داره بهش اشاره میکنه، خیلی فرد شادی هستش، حتی اگر چهره خیلی جدی داشته باشه این فرد، به اون شادی داره اشاره میکنه. و از طرف دیگه ورژن دیگه این کارت داره به این مسئله اشاره میکنه که این فرد به خاطر دستاوردهاش و موفقیت‌هایی که داره رقیبانی هم داره و اون رقیبان یه جاهایی باعث میشن که این فرد حالا یه ترمزی داشته باشه، یه مکسی داشته باشه، یک استوپی داشته باشه و بشینه و نتونه پیشروی بکنه و یا خدای نکرده بخوام به ناامیدی برسوننش رو به وضوح داره نشون میده که بله، در اینجا هم داره بهش اشاره میکنه که 3 مورد شکست این فرد داشته. و مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، ببخشید عزیزان، مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه دلم این هستش که خب روبروی تفکرش خیلی هم میستن. آدمایی که احساسی هستن، آدمایی که درکش نمیکنن، آدمایی هستن که باهاش رقابت دارن رو داره به وضوح نشون میده. در خصوص این مسائل هم با شما صحبت خواهد کرد. حالا اینکه در مورد زندگی خودش بعد احساسش نسبت به شما که چی میخواد بگه رو با دک احساسی نگاه میکنیم. مسئله دیگری که میخواد در موردش صحبت کنه، یک حرکت کردن و اینکه یه موقع‌های چیزایی که داره رو نمیخواد با کسی تقسیم کنه. میتونه در مسئله احساسی باشه یا مسائل مالی این فرد. تصمیم‌هایی که این فرد به صورت جدی میگیره و اون دودلی‌هاش اگر نسبت به مسئله یا مسائلی دودل هست، خیلی دوست داره اونها رو با شما هم در میون بذاره و نظر شما رو در خصوص اون مسائل بخواد بدونه. ذهنش که درگیر هست، درگیری های ذهنیش بعضا شبها نمیخوابه و دستاوردهای بزرگی که در راه هستش رو داره بهش اشاره میکنه و اگر حالا اون حالت بلا تکلیفیش فکر میکنه اگر تموم بشه، میتونه اون استوپش از نظر مالی هم تموم بشه. در خصوص یک بانویی با شما صحبت میکنه که این بانو میتونه مادرش باشه، که این بانو براش حتی دعا میکنه و یا بهتر بگیم که یه جاهایی هم علاوه بر این که دعا میکنه، اون بار سنگینش رو ازش کاسته میکنه، یعنی میکاهه، کم میکنه به قول معروف. و همونطور که ملاحظه میفرمایید
داره شانس رو بهش اشاره میکنه، اینکه حالا این بانو باعث میشه که شانس داشته باشه، دعاهای این بانو راهگشا هست براش و خیلی هم بهش اهمیت میده. در انتهای دک حالا به دشمنی های بعضی هم داره اشاره میکنه که در اون خصوص هم با شما صحبت خواهد کرد. همین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو همکنون در همین لحظه آشکار کنه. احساس این فرد نسبت به شما چه هستش رو، ولی احساس این فرد نسبت به شما فکر میکنه که شما خود با دیگران خیلی سخت ارتباط میگیرید و بعضا انزوا رو به اینکه با آدمای دیگه، آدمایی که ممکن هستش که براتون درد سر درست کنن، ترجیح میدید که تنها باشید. و اینکه یه نیلمه به معنای تازه شدن، تازه تر شدن، و این فرد در قلب خودش هم همینطور احساس میکنه که یک رابطه جدیده با شما میتونه دنیای او رو تغییر بده و در این مورد هم با شما صحبت خواهد کرد احساسش رو. و اینکه توجهش به شما ممکنه که چرز کنم حتما شما توی رفتارش احساس میکنید که به شما خیلی توجه داره، دیدگاهش و توی صحبتهاش اون توجه رو شما حس خواهید کرد. و اون رویاها، خواسته ها، آرزوها، آمالش و یا خوابهایی که اگر در مورد شما دیده رو در موردش میخواد صحبت کنه با شما. اعتماد داشتن، اینکه از شما میخواد که بهش اعتماد کنید و اعتماد از نگاه این فرد شرط یک رابطه هستش، اعتماد و اعتماد داشتن و اطلاعاتی که در مورد شما میخواد به دست بیاره و همونطور که خودش یه سری اطلاعات رو به شما میده، دوست داره یه چیزهایی در مورد شما بدونه و اینکه انرژی که از شما میگیره رو در موردش میخواد صحبت کنه با شما. احساس میکنه شما خیلی پر انرژی هستید، شما خیلی پوزیتیو هستید، انرژی مثبت هستید و اون مثبتی که از شما میگیره رو به شما میخواد در موردش میخواد با شما صحبت کنه. و همینطور محافظت شدن، اینکه حالا چقدر براش مهم هستید و اگر نیازی به کمک دارید رو میخواد ازتون بپرسه، اگر کاری از دستش برمیاد و 100% برای شما انجام خواهد داد. و شاد بودن، اینکه در کنار شما احساس شادی میکنه، احساس آرامش میکنه، احساس اعتماد میکنه و اینکه خب شما رو خیلی جستجو کرده، تعقیب و گریزهایی اگر داشته یا صحبت‌هایی اگر بوده در این خصوص یا امتحانت اگر خواسته بکنه، شاید حتی امتحان کردن نخواد به زبون بیاره ولی تو صحبت‌ها شما اون مسئله رو متوجه خواهید شد. و اینکه یک سری تغییراتی در خودش به وجود میخواد بیاره و در شرایطش که بتونه با شما اون رابطه رو خیلی خوب و تمیز و عالی و عادی داشته باشه. و اینکه پیشرفت کردن در کنار شما میتونه پیشرفت‌های احساسی بسیار شایانی داشته باشه و احساس میکنه که از نظر احساسی میتونه کامل بشه و اون حسش به قول معروف یه حس خیلی خوبی رو تجربه کنه با شما و یک شروع جدید، یک زندگی جدید، یک احساس جدید، همه چیز انگار براش تازگی خواهد داشت وقتی که با شما رابطه شروع میشه و در موردها میخواد صحبت کنه. و اینکه یه سری مسائل براش آشکار خواهد شد در مورد شما، یه چیزایی رو که شنیده رو در موردتون و حس کرده، احساسی که براش خیلی متفاوت بوده و در مورد اونها میخواد با شما صحبت کنه. خواسته هاش، انتظاراتش در از رابطه چی هستش و انتظارات شما چی هست، اونها رو هم میخواد از شما بپرسه. و چیز دیگری که میخواد این هستش که بدون منت حرکت هایی که انجام میده بدون منت هست و ازتون میخواد که بهش بگین حتما چی لازم دارید، چی میخواید و یه رابطه جدی رو میخواد، یعنی یک رابطه که توش همه چیز بین دو نفر خیلی راحت اتفاق بیفته، صحبت ها خیلی راحت انجام بشه. حالا اینکه بله، رشد کردن، رابطه رشد پیدا کنه، رابطه همون محدود باقی نمونه، من و شما و به این شکل نباشه، خیلی صمیمانه تر باشه، خیلی عمیق تر باشه، به یه رابطه بسیار بسیار عمیق با شما
فکر میکنه، اطلاعات زیادی دوست داره در مورد شما داشته باشه، در مورد گذشته‌تون، آینده‌تون، خواسته هاتون، آمال و آرزوهاتون. و اینکه سکوت کردن موقعی که صحبت میکنه خیلی دوست داره شما گوش کنید حرفش رو، به جای اینکه وسط حرفش بپرید یا بخواید در مورد اون چیزی که میگه به جای اینکه مثلا بعضیا هستن به جای اینکه گوش کنن دارن به این فکر میکنن که جواب طرفو چجوری بدن. دوست داره که بیشتر شما گوش کنید. و اینکه حالا یک رابطه صاف و ساده، یک رابطه واقعی رو میخواد، بدون سیاست، بدون شیله و پیله. و اینکه قبول کردن شما براش خیلی مهم هست، میخواد همون لحظه نظرت رو تو همون صحبت و گفتگو بدون این فرد. و اینکه حالا جهش کردن رو میخواد یک آن همه چیز شکل بگیره، رابطه شکل بگیره و خیلی سریع انجام بشه. چون اینجا آتلام زمان، انگار که میگه زمانش رسیده که ما حالا زود رابطمون رو شروع کنیم. این حالت رو شما تو صحبت های این فرد حس خواهید کرد و خواهید دید و شنید. و اینکه بله، اینکه حالا توی رابطه یک بازگشتی به گذشته، یک سوالهایی از گذشته رو داره بهش اشاره میکنه. و اگر هم که این فردی هست که قبلا هم شما باش ارتباط داشتید، داره میگه که یک بازگشتی هم در اینجا صورت میگیره توی این صحبت ها. اون بازگشتش رو شما حس میکنید که میخواد دوباره یک شروعی رو داشته باشه. سوگی عشق و علاقهش رو دوست داره، چقدر شما رو دوست داره، چقدر به شما علاقه‌مند هست، اون عشقش رو سعی میکنه به شما ثابت کنه. و معجزه هایی که صورت میگیره رو داره بهش کائنات اشاره میکنه. و اینکه این رابطه یک معجزه هست، درست در زمانی که واقعا نیاز داشته که این رابطه برقرار بشه، درست در زمانش این دیدار صورت گرفته یا این رابطه شکل گرفته. انگار که در یک زمانی که باید باشه، توی یک خلایی که قرار گرفته بوده، توی یک تنهایی که در عمق قلبش وجود داشته، حالا با وجود آدم‌های بسیار زیادی که در اطرافش بودن، ولی این حس رو داشته، داره به اون مسئله اشاره میکنه. دوستت دارم عزیز دلم. چیزهایی که این فرد میخواد به شما بگه و چیزهایی که میخواد از شما بپرسه اینها هستن. و در نور باشید. لایک و سابسکرایب فراموش نکنید.